با درود دوباره. من این بخش ایلام رو، دولت ایلام رو به پیش میبرم. تا اونجایی برای شما گفتم که تاریخ و فرهنگ ایران از دوران هخامنشی آغاز نمیشه که آریایی ها به ایران آمدن، بلکه تاریخ و فرهنگ ایران از زمان ایلامی ها ثبت شده و پیش از ایلامی ها هم حتما به اصطلاح خورده فرهنگ های دیگری هم داشتیم، ولی میشه گفتش که در دوران ایلامی ها کشور ایران توانست که در منطقه به شکل بسیار چشمگیری پیشرفت‌های شایانی داشته باشد در تمام زمینه‌ها. وقتی که در زمینه کشاورزی گفتیم که کشور ایلام توانست با بهره‌گیری از دانش مدرنی که خودشان در اون زمان طراحی کردن، از جمله زراعت، کشت و باغداری و ایجاد صنعت سرامیک، ایجاد ساختمان‌هایی که با وسایل محکم ساختمانی مثلا کوره‌هایی که برای ساختن آجر درست کردن و هنوز هم در شهر باستانی شوش و محل‌های اطراف شوش این آجرها یا این ساختمان و این باقی مانده از این شهرهای مختلفی که در اطراف شوش بوده نشان دهنده این هستش که صنعت معماری در این دوران بسیار صنعت با ارزشی است. در موزه لوور فقط اگر انسان به موزه لوور مراجعه کنه و بره به دیدن موزه لوور، شما در اونجا تمدن باستانی ایلام رو خودتون شاهد خواهید بود. من عرض کردم که مثلا یکی از نکته های بسیار بسیار با ارزش، یکی از زمین های بسیار با ارزش دولت ایلام مسئله کشاورزی بوده. برای که شما کشاورزی مدرن داشته باشین، بهترین و اساسی ترین چیزی که براش احتیاج دارین مسئله آبرسانی است. سرزمین خوزستان سرزمینی است که دارای آب و هوای گرم در دوران تابستان هست و در دوران زمستان هم دارای آب و هوای ملایم هست و درست مردم به اصطلاح ایلام توانستن از این نیروی بالقوه طبیعی شایان استفاده رو بکنن. یعنی به این شکل که توانستن آب سرودخانه بزرگ استان خوزستان رو به دشت هموار کنن و در نهایت با یک مهندسی و آبیاری بسیار درست توانستن اون همه کشاورزی مدرن رو ارائه کنن و این صنعت کشاورزی هستش که و یا تمدن کشاورزی هستش که بعدش تمدن‌های دیگری رو در کنار خودش به وجود میاره. تمدن شهرنشینی، ساختار شهر و ایجاد یا نوشتن قوانین مختلفی برای اینکه یک شهر رو با نظم اداره کرد. بعد ایجاد یک ارتش مدرن برای مثلا پاسداری از این دستاوردهایی که این مردم به وجود آوردن. به همین دلیل ایلام توانست واقعا بسیار بسیار به صورت شگفت آوری پیشرفت داشته باشه و میشه گفتش که منطقه ایلام یا مثلا کل ایلام که الان ما گفتیم مرزهاش از عراق کنونی آغاز میشده به مناطق کردستان میرفته، پشتکوه و بعد کل مناطق بختیاری، کل مناطق فارس، بوشهر، استان ساحلی، کرمان، سیستان و بلوچستان. تمام این مناطق رو شما الان در نظر بگیرید میشده دولت ایلام گذشته، ایلام به اصطلاح باستان. مرکزش شوش بوده همونگونه که عرض کردم و شوش رو هم به خاطر این اسم شوش رو انتخاب کرده بودن که تا جایی که من بررسی کردم شهر شوش پادشاهی رو در دولت ایلام یکی از بزرگترین و قویترین پادشاهانی که به خود دید پادشاهی بود به نام اینشوشیناک که این اینشوشیناک به گفته پروفسور کریشن مرد بسیار توانمندی بوده و توانسته که
یک ساختار دموکراتیک و به اصطلاح فدراتیو رو به صورت فدرال کشور ایران رو اداره کنه. مثلا پادشاهی که در لیان می نشسته، یعنی در بوشهر کنیم، شهر بوشهر، نام به نام بوشهر بعدها روی این منطقه گذاشته شده. در ابتدا این شهر یا این بندر بسیار بسیار با عظمت و بسیار با ارزش ایران به نام لیان خوانده می شده و خود لیان در اصل پادشاه محلی خودش رو داشته و به صورت یک فدرال اداره می شده، ولی زیر نظر شاهنشاهی شوش، که این شاهنشاهی شوش زیر نظر یکی از بزرگترین پادشاهان به نام این شوشیناک در دوران خودش قوی ترین پادشاه اداره می شده. و همچنین در استان فارس یا مثلا در منطقه پارس که عرض کردم موقع انشان نام داشته یا انزان، باز پادشاه دیگری محلی حضور داشته و قدرت بسیار اداره میکرده کشور رو، ولی همه اینها در برابر دولت مرکزی یا دولت شوش به اصطلاح مجبور به فرمان برداری بودن. یکی از مناطق دیگری که بسیار حائز اهمیت بوده برای ایلام و مردم ایران و دولت ایلام که دولت مثلا گذشته ایران هست، همین استان بحرین یا همین مثلا جزیره بحرین هست. بحرین رو به هر شکل کسانی که یعنی انگلستان که در پس از جنگ اول جهانی اعراب رو کوچ داد و از شبه جزیره عربستان آورد به هم قطر و هم به بحرین، این هم از یک خانواده‌های مختلفی هستن که از شبه جزیره عربستان کوچ داده شدن به اونجا به دستور انگلیسی ها. این سرزمینی بوده که یکی از پادشاهی های دولت ایلام رو اداره میکرده، یعنی همین خود بحرین کنونی. به همین دلیل هستش که بحرین با ایران و ایران با بحرین بسیار بسیار نزدیک هستند و این سرزمین رو فقط با مثلا با تدبیر غلط یا نه تدبیر بلکه با ناجوانمردی انگلیسی ها و بی تدبیری شوربختانه شاه ایران در سال 1973 ما از دست دادیم. و یادم هستش که در همون زمان معاون وزیر امور خارجه ایران آقای خلعتبری و وزیر امور خارجه ایران آقای اردشیر زاهدی در مجلس شورای ملی به وسیله نمایندگان ملی مورد خطاب قرار گرفتن. از جمله شادروان پزشکپور کسی بودش که با اعتراض به آقای اردشیر زاهدی گفت شما چگونه با گریه چگونه شما راضی شدید که قسمتی از خاک ایران رو به راحتی جدا کنیم و بسپارید به اعراب. و این درست هست، حرف پزشکپور کاملا درست هست، با گریه این حرفا رو زد در مجلس شورای ملی. ولی هیچ کس نمیدونه چرا شاه ایران محمد رضا شاه پهلوی با سفری که در هندوستان داشت ناگاه در حالی که این استان 14ام ایران بود، در دوران مصدق هم بارها استاندار براش تعیین کرده بود، چگونه شدش که یک دفعه شاه ایران در دهه 70 پس از بازگشت از هندوستان ناگاه در یک مصاحبه رادیویی اعلام بکنه که ما حاضر هستیم که زیر نظر سازمان ملل متحد سرنوشت بحرین که در ایران بماند یا در به اصطلاح خودش مستقل بشه به رفراندوم گذاشته بشه. چه رفراندومی؟ در حالی که شما هیچ گونه نظارت بین‌المللی براش ندارین و مردم اگه اون جزء سرزمین ایران بوده که همینجور هست، معمولا وقتی همه پرسی میکنن باید از همه مردم ایران سوال کنن، نه از یک استان ایران. نمیشه شما همه پرسی رو اگه خواستید مثلا یک قسمتی از ایران رو بنا به درخواست خود مردم اون منطقه جدا کنید، نمیتونید این رفراندوم رو فقط در اون منطقه یا در اون استان اجرا کنید، باید اون رفراندوم در اون کشور اجرا کنید. نمونه بارزش وقتی خواستن مردم که آیا کشور کنونی یا مثلا فرمانداری کل اسکاتلند رو جدا کنن از امپراتوری انگلستان، همه مردم رفتن رأی دادن که باشه یا نباشه. در استرالیا زمانی که خواستن، بخشی از مردم خواستار جمهوری بودن و خواستار این بودن که
کلا استرالیا از سرزمین انگلستان جدا بشه و زیر امپراتوری انگلستان نباشه، باز همه مردم رفتن رأی دادن که جمهوری باشه یا ما در سیستم پادشاهی انگلستان بمونیم. و این یه نظم هست، یک قرار بین المللی هست. نمیشه شما یک دفعه واگذار کنید به مردمان اونجا و بگید که میخواید رفراندوم بکنید و اونها هم بگن که مردم با اینقدر درصد حاضر هستن که از سرزمین ایران جدا بشن و به اصطلاح یک امارت یا یک دولت دست نشانده انگلیسی رو به نام بحرین در ایران، در این کنار خلیج فارس اجرا کنن. اینو باز توجه داشته باشیم که بحرین بخشی پادشاهی نشین و بزرگ بسیار با اهمیت، به خاطر که منطقه‌ای بوده که ایران میتوانسته، یعنی ایلام میتوانسته، دولت ایلام میتوانسته از این بندر استفاده کنه برای صادر کردن کالاهای به اصطلاح کشاورزی خودش و فرستادن دام، فرستادن معادن. میدونید که کلا منطقه زاگرس ایران یکی از مناطق بسیار بسیار با ارزش در دنیا هست، به خاطر که این مثلا زنجیره زاگرس که از استان آذربایجان شروع میشه تا به خلیج فارس میرسه که به نام زاگرس تر و زاگرس خشک معروف هست، همواره برای ایران هم یک دیوار دفاعی بوده و هم اینکه بسیار از صنعت چوب و از استفاده از چوبش و استفاده از مثلا کشتزارهایی که در اطراف این سلسله جبال بود، یعنی در اطراف این کوههای زاگرس بوده استفاده شده برای اینکه کشور ایران رو به سمت سوی پیشرفت و آبادانی ببرن. و به همین دلیل هستش که ایران یکی از کشورهایی است که مهد کشاورزی در جهان محسوب میشه. یعنی این هیچ گونه گزافه‌گویی نیست. سرزمین هندوستان و سرزمین ایران دو سرزمین مادر کشاورزی برای دنیا هستند. اگرچه چین هم بسیار با اهمیت، ولی چین بسیار دورتر از ما بوده، ولی در این حوزه فرهنگی دو سرزمین ایران و سرزمین هندوستان هستند که در اصل توانستند این همه از نظر کشاورزی و از نظر تمدن کشاورزی و تمدن شهرنشینی حرف اول رو بزنن. یعنی اگر شما مصر رو در نظر بگیرید، مصر خودشون دارای کوه و صنعت به اصطلاح معادن کوه، معادن سنگ‌های مختلف نبودن و این سنگ‌ها و این چیزایی که استفاده می‌کردن در معابدشون در جای مختلف بیشتر از مناطق زاگرس هم می‌شده. معدن طلا برای نخستین بار در مناطق اطراف اصطلاح زاگرس کشف شده. باز عرض کردم مس به همچنین برای که استفاده میشه ازش. و صنایع سرامیک به عنوان یک صنعت مدرن در دوران خودش از منطقه شوش پا میگیره. به اصطلاح پارچه بافی و صنعت پارچه بافی از شوش سرچشمه میگیره و اینا نشون دهنده این هستش که این سرزمین بسیار بسیار مترقی و پیشرفته‌ای بوده و در نتیجه نظمی رو هم که وجود آوردن. به عنوان مثال پروفسور کریشن اضافه میکنه که در همین کتاب در تاریکی هزارها شاید بشه گفتش که اولین انجمن محلی یا انجمنی که به عنوان انجمن شهر معروف هست یا حساب میشه در منطقه شوش درست شده بوده و در اونجا مردم سال یک بار میرفتن و جمع میشدن در میدان شهر و نمایندگان خودشون انتخاب میکنن برای یک دوره یک سال که شهر رو بهتر اداره کنن. اینا نشون دهنده این هستش که ساختار شهرنشینی و ساختار یک حکومت به اصطلاح شهری در شوش کاملا پدیده بسیار با ارزش و پدیده بسیار پیشرفته‌ای بوده، در حالی که بیشتر جاهای دیگه مسئله قبیله گرایی، مسئله نژاد پرستی بوده، ولی در اونجا در اصل توانستن مردم با تدبیر و خرد جمعی یک سرزمین بالقوه‌ای رو به وجود بیارن و یک تمدن بسیار خوبی رو، شکوفایی رو به وجود بیارن که همین تمدن ایلام میشه پایه اصلی پیشرفت و تمدن دولت هخامنشی که در دوره‌های بعدی من بهش خواهم پرداخت و در ارتباط باهاش گفتگو خواهم کرد.